زاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. هموطنان عزیز، مهمانان ارجمند، حاضرین گرامی، جشن بین المللی نوروز سالانه مردمان آریایی را که یکجا با فصل بهار یعنی ایام احیای طبیعت سرزمین ما از جمله پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه را باز هم دلکش و زیبا گردانیده است. به کل مردم مملکت و همه ساکنان پایتخت کشور صاحب استقلالمان تبریک میگویم. نوروز که در جمهوری تاجیکستان به شرافت استقلالیت دولتی با تمام غناوت و رنگارنگی آن احیا گردید. حالا به جشن ملی و دولتی ما تاجیکان و رمز خودشناسی و افتخار ملی، وحدت و همدلی مردم و پیوند نسل‌ها تبدیل یافته است. نوروز در واقع یکی از کهن‌ترین جشن‌های مردمی بوده، تاریخی بیش از 6000 ساله دارد. تجلیل نوروز از قدیمترین زمانها تا به امروز جزئی ترکیبی و هستی و هویت قوم‌های آریایی از جمله تاجیکان به حساب می رود. دلیل اساسی عمر طولانی داشتن نوروز طبیعی بودن آن است، زیرا محض در عرفه نوروز طبیعت احیا شده، زمین قبای سبز ببر می نماید، مرد دهقان به کشت بهاری آغاز می کند و با امید و نیت به دست آوردن حاصل فراوان به زمین دانه کشت می کند. دیگر اینکه نوروز ایام توازن بین طبیعت و انسان بوده، برابر دیگرگونی کلی طبیعت روح انسان را نیز به کلی تغییر می دهد و او را به روز نیک و روزگاری آباد امیدوار می سازد. نوروز با همه حسن طبیعی و زمینیش نمونه یک فرهنگ و تمدن عالی به حساب رفته. از دوره‌های دیرین برای محبت و صمیمیت و همدیگر فهمی و وحدت بین انسان‌ها زمینه بهترین معنوی فراهم آورده است. در رابطه با این باید گفت که یکی از جنبه‌های اساسی فلسفه نوروز به صفت جشن ماهیتاً عاموی و مردمی در برابر میان آدمان ظاهر می‌گردد. یعنی نوروز را خرد و بزرگ آزادانه جشن می‌گیرند و برابر به خرسندی می‌کنند. نوروز امساله برای ما جشن تاریخی میباشد. در روز این جشن باستانی و روز جهانی آب، مجمع عمومی سازمان ملل متحد در جلسه مخصوص خود 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 را رسما آغاز بخشید. این رویداد
این رویداد در حقیقت مایه افتخار کل مردم تاجیکستان است، زیرا تشبث چهارم کشور ما در سطح گلوبالی و به خاطر حل یکی از مشکلات اساسی زندگی اهل بشر، دسترسی به آب تازه آشامیدنی در مدت 10 سال آینده در مقیاس سیاره عملی می گردد. وابسته به این می خواهم خاطر نشان سازم که هرچند ما در سرگه آبهای مصفا قرار داریم، باید به شکرانه این نعمت بزرگ طبیعت همیشه سرشتکار باشیم و از ذخیره‌های آب عاقلانه و سرفکارانه استفاده نماییم. همدیاران عزیز، شهر دوشنبه همچون مرکز سیاسی دولت استقلال تاجیکان در رشد فرهنگ ملی و تحکیم معنویات جامعه نقش کلیدی دارد. همزمان با این ساکنان پایتخت کشور عزیزمان در تحکیم دولتداری ملی نقش ارزشمند بازیده دستاوردهای وطنی محبوبمان را در عرصه بین المللی به طور شایسته معرفی می‌کنند. اطمینان دارم که ساکنان پایتخت منبع نیست برای تطبیق برنامه‌های قبول کرده حکومت مملکت، از جمله به خاطر عملی گردانیدن نقشه چهاربینی‌های وابسته به سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی سهمی ارزشمند و وطن دوستانه خود را می‌گذارند. امروز پایتخت کشورمان به مرکز ترغیب هنرهای مردمی و دستگیری و رشد سنت و آیین‌های باستانی خلقمان تبدیل یافته است. در این شهر زیبا منتظم آزمون‌های گوناگون و نمایش‌های هنرهای مردمی برگزار می‌شوند که در آنها نمونه‌های هنرهای مختلف خلقی از شهر و ناحیه‌های مملکت به نمایش گذاشته می‌شوند. می‌خواهم با قناعتمندی اظهار نمایم که این اقدام خوب خصوصاً در دوره آمادگی به نوروز امسال و روزهای تجلیل آن گسترش و وسعت بیشتر پیدا کرد. اطمینان دارم که کل مردم کشور از جمله ساکنان با ننگ و ناموس شهر دوشنبه با شکرانه صاحب اختیاری و صاحب وطنی، صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی در آینده نیز به خاطر تحکیم اقتدار اقتصادی دولتمان، آبادی و پیشرفت وطن محبوبمان، روزگاری بازم آسوده هر یک عائله تاجیکستانی عزیزمان با حس بلندی ملی و وطنداری سعی و تلاش خواهند کرد. در این لحظه های بسیار فرح بخش عیدانه بار دیگر کل مردم شریف تاجیکستان و همه ساکنان پایتخت را به افتخار نوروز، جشن بزرگ ملی و سال نو اجدادی امان صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما تندرستی و سربلندی، اقبال نیک و روزگار پرفیض آرزو می نمایم. نوروز فرخ و نپای مبارک باشد همیاران عزیز.
اول آبادی این جهان بر سخن باشد که پروردگار عالمیان فرمود می باش و عالم و کائنات گسترده شد. سپس جهان را اندیشه ها در صورت سخن اداره کردند. تا سخن نبود خاطرات تاریخ هم نبود، زیرا تاریخ در پایه خاطرات استوار و پابرجاست. انسانیت از ابتدای ابتدا و آغازها غفلت زده و بیخبر بود تا جایی که نمیدانست که هست. چون هستی خود را دریافت درماند که از کجاست. پس با نیروی تفکر در جستجوی سرآغاز آغازها شد. چون به حقیقت نزدیک شد حیران به خود پیچید و از رسالت خود پرسان شد. و این سؤال هزار ساله هاست که انسان را به سوی معرفت و حقیقت پیش میبرد. یکی از این بازیافت‌های او کشف اعتدال روز و شب در حرکت منظمی 12 برج آسمانی و تولید روز نو یعنی نوروز است. پاینده باشی نوروز. من آنم که همه سازم نظاره با استرلاب بر ماه و ستاره. معین می کنم دوران خورشید شود تا سر گردون آشکاره. ز تقویم دقیقم بهره بردار در این دنیای بی حد و کناره. فروردین ماهم، ماه نوروز گلفشانم، برابر می شود روز و شبم. من اردو بهشتم، ماه نور و آتشم، دنیا بهشت آسا شود از مطلبم. من خرداد ماهم، ماه گندم، ماه میوه هستم و پاکی دمد از جان من. من تیر ماهم، ماه ذوق و شوق و الهامم،
پر از اختر بود دامان من مرداد ماهم، ماهی حفظی آدم و عالم من هستم، با گیاه و با دوای خیشتم. من شهریور ماهم، ماهی یاری و برادر خواندگیم، با سرود و با نوای خیشتن. من مهر ماهم، ماهی مهرم، آفتابم، مهرگانم، چشمه ریسکی فراز. من آبان ماهم، ماهی باران و خزانم، روزی من کوتاه و شبهایم دراز. من آذر ماهم، ماهی گرمی و صفایم، آتشی سازندم در زندگی. من دی ماهم، ماهی آغازی زمستانم، دمی آسودن بر زندگی. من بهمن ماهم، ماهی سردم، لیک جشنی صده من مژده آرد از بهار. من اسفند ماهم، ماه گلهای نخستینی بهارم، ماه شادی و برارم. سبزه دامان دشت و کوهسارم، غنچه پر از نشاطی شاخسارم، میسه امیدواری کیشزارم، با نسیم صبحگاهی گل نثارم. من بهارم، من بهارم، من بهار. با شمایم سرفراز، آبادی اینجاست، نصرت و فرخندگی و شادی اینجاست. کشور آزاد است و هم آزادی اینجاست. با شما اوج و برارم، صبح و شامی فیض بارم. من بهارم، من بهارم، من بهار. من نوروزم که در خود پیامی آفرینشی طبیعت، زمین و زمان و انسان و جهان را آوردم. چون ره به همه جهان کشیدم امروز، با فاتحه صدا رسیدم امروز. در چهره افروخته پیر و جوان، من چهره خیش را بدیدم امروز. این کشوری مهر است و برادر خواه است، زیب و هنرش نازش هر سیاح است. سرچشمه 10 ساله آب از اینجاست، یا از دلی پیشوای دلاگاه است. نوروزی شمایم و خزان نیست مرا، جز نامه وحدت ارمغان نیست مرا. صد شکری وطن گویم و استقلالش، حرفی دیگر گردی زبان نیست مرا. شاد آمد، با نکهتی خوش و بهر و شاد آمد. در باری نسیمی بریاد از ما، بله هیش از سفر شاد آمد. نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد. از بند تراوت و
تنتنه‌ای ضیا و چشمی روشن بخشیده به زیب و فرشاد آمد بر هر در و هر محفل و هر تنتنه مهمان عزیز و معتبر شاد آمد نوروز آمد گلروز آمد نوروز دل افروز چو پیروز آمد چون تنتنه‌ای دیا و بزمی سمنک با نور معرفت و هنر شاد آمد این مرده دلی حزینی خود را خالی با دیگری تا تبریک و در شاد آمد نوروز آمد گلروز آمد نوروز دل افروز چو پیروز آمد منم آنوهیتو نخست در ظلمات آسمان چون قطره آب به صورت عشق درخشیده در حریم نور به زمین چکیده فرو رفتم خروشان از قعر زمین فواره زده چشمسان برون آمدم از چشمه به جوی از جوی به رود از رود به دریای از دریای به بحر و از بحر به اقیانوس ره پیمودم و عالمگیر شدم خورشید مرا به خود جذب نمود خود را قربان او ساختم و دوباره به آسمان رجوع نمودم در جامعه ابر پیچیده به صورت باران رحمت فرو باریدم و احیاگری زمین طبیعت شدم در پیرهن حریری برف در کوه‌های یخ بستم شکرگزارم که در این جهان قسمت مرا برای عالم هستی سروری دوراندیش تاجیکستان شما کشف کرد می بالم که با دیده احیاگری هر روز شما را نوروز و سرزمین بهشت آسایتان را شکوفاتر می سازم خجسته باد نوروز قدری آب می دانند جاویدان همچو آب می مانند تاجیکستان بهشت این دنیاست مخزن آب پاک این دنیاست رودهایش روان پاک اوست
چشمه هایش جهانی پاکی اوست، سرورش آب را مقدر کرد، عالمی را بدان مسخر کرد. او بود و قدر آب بالا شد، آب وردی زبانی دنیا شد. پیشوا همچو آب ما روان بادا، چشمه پاکی تاجیکان بادا. پیشوا قدر آب می داند، جاویدان همچو آب می ماند. آمد بهار و سیر گلیستان غنیمت است، بزمی وصال و غنچه خندان غنیمت است. با قامتی خمی در روان سوی بوستان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است.
صحرای ابریشم نه تنها وصلگری مرزها، بلکه وصلگری دلها و عامل پایداری و بردوامی رابطه های نیک انسان ها و کشور هاست. از برکت استقلال این روز دروازه های کشور در 4 سمت آن برای پذیرایی مسافران، مهمانان و سیاحان عالم باز است. خوشا سرزمین زرخیز تاجیکستان با کوه‌های آسمان بوس و پیریخ‌های بزرگ آن که کانی بی‌بهای نعمت‌های مادی، غنی‌ترین گنجوری معدن‌های صناعتی و یکی از مخزن‌های بی همتای آب‌های مصفای عالم انسانی است. تاجیکستان بهشتی جاویدان، قله‌های آسمان بوس و رودهای روان، باغ و چمن‌های دلفریب، زمین زرخیز و گنج‌های نادرت عالم اسرار زندگی را می‌ماند. بگذار این سرزمین دلفریب با مردمان نجیب و مهمان نواز و صلح آفرین و وحدت پسندش همیشه سرسبز و آبادان باشد. تاجیکستانم چه زیبا، ای بهشتی روی دنیا، جنتی را کرده بینا در حصاری کوه و دریا، مزرعه خورشید و نوری، مخزن آب مصفا، خانه امید و ارمان، سرزمینی باغ و گلها. افتخارم از تو باشد از زمین تا بر ثریا.
میشین شیرین میشین این شیرین نوروزی ماست هم میشین شیرین میشین این شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست آیا آیا آی نورانی نما ایام را آیا آیا آی نورانی نما ایام را سینه سینه سین یاسین سین نوروزی ماست سینه سینه سین یاسین سین نوروزی ماست هم میشین شیرین میشین این شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست وانما آینه ای امید را خود را ببین وانما آینه ای امید را خود را ببین دیدنی دیدار یار آینی نوروزی ماست دیدنی دیدار یار آینی نوروزی ماست هم میشین شیرین میشین این شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست صدم و سپرگ پایاندازی نو انداختم در قدم‌های گلم خالین نوروزی ماست در قدم‌های گلم خالین نوروزی ماست دفتری اعمال از حرفی نکو سرشار با دفتری اعمال از حرفی نکو سرشار با نظم و نثرش تا گلو نسرین نوروزی ما نظم و نثرش تا گلو نسرین نوروزی ما هم میشین شیرین میشین این شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست هم شیر و هستین هم شیرین نوروزی ماست ماهی خوب سبز دمانت سمنک ماهی خوب شیر دوانت سمنک ماهی خوب سبز دمانت سمنک ماهی خوب شیر دوانت سمنک ماهی در روی کفی لخچه علا سوختن چیست بیدانت سمنک سوختن چیست بیدانت سمنک ماهی خوب سبز دمانت سمنک ماهی خوب شیر دوانت سمنک چروک ساوی عروس از دهان آب روانت سمنک سرخ گردیده چروک ساوی عروس از دهان آب روانت سمنک هر کس لالی ندارد بیرود زود در کاسه بیماند سمنک زود در کاسه بیماند سمنک ماهی خوب سبز دمانت سمنک ماهی خوب شیر دوانت سمنک تو دریای زرفشون ای دو ترک
بهار آمد دلها به شکار آمد بین فصل بهار آمد دلها به شکار آمد قد سرو سلیمانی یار آمد یار آمد قد سرو سلیمانی یار آمد یار آمد یار آمد و یار آمد من ناله بهارم دل شو خوبه قرارم من ناله بهارم دل شو خوبه قرارم در دل هوسه دارم در دل هوسه دارم بینم جمال یارم بینم جمال یارم نوروز رسید و من روم دیدنی آویزه کنم دو دست در گردنی مردم همه سر و دامن کوه روم من سر کنم در چمن دامنی مردم همه سر و دامن کوه روم من سر کنم در چمن دامنی من ناله بهارم دل شو خوبه قرارم من ناله بهارم دل شو خوبه قرارم در دل هوسه دارم در دل هوسه دارم بینم جمال یارم بینم جمال یارم نوروزی بهاران شد بعدش تو دمن بینگره هم سبزه و باران شد هم سبزه و باران شده نوروز شد و دل شادم از بندی غم آزادم نوروز شد و دل شادم از بندی غم آزادم سوادی بیده بابا وظیفه استادم سوادی بیده بابا وظیفه استادم های های گل گردانم ای های های گل گردانم های های گل گردانم ای های های گل گردانم رضا باران ای بباری بیبار رضا باران ای بباری بیبار های رضا باران ای بباری بیبار رضا باران ای بباری بیبار سبزه و گل رویت در فصل بهار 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 نوروز رسید یاری پیروزی من رضا باران ای بباری بیبار یکم تو بیا برای دلسوزی من سبزه و گل رویت در فصل بهار غمهای تو کنند اما امروز رضا باران ای بباری بیبار خوشتر زی غمی تونست نوروزی من سبزه و گل رویت در فصل بهار های رضا باران ای بباری بیبار رضا باران ای بباری بیبار سبزه و گل رویت در فصل بهار سبزه و گل رویت در فصل بهار گلما های گلما عشقکی تو جا در دل ما های گلی لاله گل ما عشقکی تو در دل ما های گل گلی سیاه گوش دختر زد در بری روش های گلما های گلما های گلما این شب تو شب شبیه نازندانه رضا باران ای بباری بیبار لبهای عقیق یار تگی دندانه سبزه و گل رویت در فصل بهار در کار
وصفی تو آمد به دیار سنم وصفی تو آمد به دیار سنم رفت از من صبر و قرار سنم رفت از من صبر و قرار سنم دل زیغنیش که تیار سنم سینه ای من تختی تو یار سنم سینه ای من تختی تو یار سنم شالی زرین را به سر انداختی گردی لبانت شکر انداختی گردی لبانت شکر انداختی بر منی مسکین نظر انداختی بر منی مسکین نظر انداختی با تو شدم عاشقی زار سنم با تو شدم عاشقی زار سنم تا روز نخفتم دلارم نیامد فریاد کشیدم دلارم نیامد هر سو دویدم گلم را ندیدم هر سو دویدم گلم را ندیدم فریاد کشیدم دلارم نیامد به گلزار رسیدم گلم را ندیدم به گلزار رسیدم گلم را ندیدم فریاد کشیدم دلارم نیامد یار شیرین کاکلت افتاد روی کسه اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است حسنی دل آرای تو دل دادم من به تو نبرد نبرد چشمانی بادام تو نبرد نبرد چشمانی بادام تو یار شیرین کاکلت افتاد روی کسه اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است اونچه در وقتی سحر از برگی گل نازک است ای دخترکی سفیدکی یک دونه در حسن و جمالی تو شدم دیوونه دیوونه منم خلقی خدا میدوند شاید که تو را نصیب من گردوند دیوونه منم خلقی خدا میدوند شاید که تو را نصیب من گردوند یارم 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 ای یاری دل آزارم یارم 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 از تو علم ها دارم پروانه موسوی چراغ اومدیم مجنونم و لیلی را سراغ اومدیم من بلبلم و میل ندارم به چمنه بابوی بنفش سیری باغ اومدیم من بلبلم و میل ندارم به چمن بابوی بنفش سیری باغ اومدیم یارم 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 ای یاری دل آزارم یارم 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 از تو علم ها دارم این کرت سفیدی به قرار اومد و رفت تو کوزه یا گوش به کنار اومد و رفت
صبح دلی آباد نوروز مبارک باد یحیای سمایی را درهای رهایی را بر روی شما بکشاد نوروز مبارک باد بر روی شما بکشاد نوروز مبارک باد دهان دارد شادی بکند ارشاد نوروز مبارک باد هر سبز زبان دارد هر غنچه دهان دارد شادی بکند ارشاد نوروز مبارک باد ای جان هزاران جان ای عشق هزاران عشق ای داد هزاران داد نوروز مبارک باد ای داد هزاران داد نوروز مبارک باد چون فیضی بقا آمد چون لطفی خدا آمد فریاد رسید فریاد نوروز مبارک باد گفتاری نکو آرید کرداری نکو آرید دینداری نکو دریاب نوروز مبارک باد این مهری فزون تر باد تا باد چونین تر باد آزاد شب و آزاد نوروز مبارک باد آزاد شب و آزاد نوروز مبارک باد ای صبح دلی آباد نوروز مبارک باد بر خاندانی تاجیکان آمد بهاری نازنین در دشت ها گل ها شکفت خوش رنگ شد روی زمین دیل داده های گل پرست گل های نوروزی بدست دیل داده های گل پرست گل های نوروزی بدست از بوی گل گردیدم است با شور شرم است و الست شعر و غزل خوان آمده چون اندل بانی چمن صد شکر گویم غزلتن شاخیر بهاری جاویدان از خالقی جسم و روان بر تاجیکستان آمدن بر خاندانی تاجیکان آمد بهاری نازنین در دشت ها گل ها شکفت خوش رنگ شد روی زمین سیبی گلیستان آمدن شعر و غزل خوان آمدن بر تاجیکستان آمدن بر خاکی وطن هوایی نوروز آمد نوروز آمد نوروز آمد از شعر و سخن صدایی نوروز آمد نوروز آمد نوروز آمد به هموطنا شادی نوروزی کنه به هموطنا شادی نوروزی کنه بر دشت و دمن نوایی نوروز آمد نوروز آمد نوروز آمد بر خاکی وطن هوایی نوروز آمد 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 با کوچتو دتو درخت با خاندان دان گل بسی نشادی و فرح بشان شاخ شاخ گل شکست لشکری غم است سپاهی شادی آمده بهاری ما و تو رسید که دید بخانه گل بیا بسن هم وطن که بزم عاشقی رسید ترانه از در و شراب
خانه تاجیکی رسید. بیا که صوت ما رسد بر رقص و شادی تا فلک. بر روزی نو همه شینیم با بزم عرش با ملک. او نوروز خوجسته پای بیا بیا، آرزوی کیان و کی بیا بیا. او نوروز خوجسته پای بیا بیا، آرزوی کیان و کی بیا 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 بیا. فصلی دلی ما میرسد. نوروز است وطن، روزی من و روزی وطن. ها کشتی مراد بر ساحلی ما میرسد. نوروز است وطن، روزی من و روزی وطن. دوستی ما میرسد، هم شهری ما میرسد. نوروز است وطن، روزی من و روزی وطن. ها جمشید عجم بر منزلی ما میرسد. نوروز از هموطن، روزی من و روزی وطن. نوروز از هموطن، او نوروز خوجسته پای بیا بیا، آرزوی کیان و کی بیا بیا. با کوچه توده رقص، با خانه دانه گل، بسی نشادی و فرح بشان شاخ شاخ گل. شکست لشکری غم است، سپاهی شادی آمده. بهاری ما و تو رسید که دید بخانه گل. بیا نوروز. تنها من و تو، تنها
نیلوفری